بود نبود موی سفیدی بود. موی سفید کمپیری داشت. کمپیرک دخترچه داشت و دخترک سگچه داشت. سگ جوره گربه بود، گربچه جوره موش. ایام بهاران بود و موی سفید روزی به باغش برآمد و زمین پالیز را پابیل کرد. جویه کشید، چقرچه کافت و یک دانه تخم شلغم کارید. اکنون موی سفید هر روز از چاه آب می کشید و شلغم خود را آب می داد. اول دو برگچه برآمد و سپس شلغمچه برابری مشچه. شلغمچه روز به روز کلانتر می شد و کلانتر. روزی موی سفید دید که شلغمچه‌اش از کله او هم کلانتر شده است. عاقبت شلغمچه به شلغمی بزرگی تبدیل یافت. انا شلغم و من شلغم. وقتی کافته گرفتنش رسیده است خوشنود شد موی سفید. موی سفید از برگهای کلان شلغم قپید و کشید و کشید، کشید و کشید، اما شلغم از جایش بیجا نشد. موی سفید پایهایش را تیرگک ماند و با تمام قوه کشید. عرقشار شد، بیحال شد، اما شلغم همانا استوار بود. موی سفیدی بیچاره روزی دراز آواره، همه کارش بیکاره. شلغم را کنده گرفتن نتوانست. ماروسیا، هی یاری ده. کمپیرش را صدا کرد موی سفید. خواب نرو، بیا یاری ده شلغم را کنیم. موی سفید پیش پیش، کمپیر از پس او رفتند شلغم کنی. موی سفید شلغم را می کشید. کمپیر موی سفید را کشیدند و کشیدند، کشیدند و کشیدند. عرقشار شدند، اما شلغم از جایش بیجا نشد. کمپیر دخترش را صدا کرد. در یگانه من، دختری دردانه من، بیا با ما یاری ده شلغم را کنیم. اکنون موی سفید شلغم را می کشید. کمپیر موی سفید را، دخترک کمپیر را. های زور زدند و زور زدند، عرقشار شدند. نه، شلغم همانا استوار بود. دخترک سگچه‌اش را صدا کرد. هی بیدو، ما رو یاری ده. اکنون موی سفید شلغم را می کشید. کمپیر موی سفید را، دخترک کمپیر را، سگ دخترچه را. اما نه، شلغم را کنده نتوانستند. سگچه به سوی گربه دوید. زود بیا یاری ده شلغم را کنیم. اکنون موی سفید شلغم را می کشید. کمپیر موی سفید را، دخترک کمپیر را می کشید. سگچه دخترک را، گربه سگ را می کشید. اما بی نتیجه. گربچه مشچه را به یاری خواند. موی سفید شلغم را می کشید و کمپیر موی سفید را. دخترک کمپیر را می کشید و سگچه دخترچه را. گربه سگچه را می کشید و
مشچه گربه را کشیدند و کشیدند، کشیدند و کشیدند و نهایت شلغمی کلانی کنده شد و موی سفید به بالای کمپیر افتید و کمپیر به بالای دخترچه، دخترک به بالای سگ افتید و سگ به بالای گربه. مشچه باشد دم را خاده کرد و گریخت. همه خرسند بودند. شلغم را به خانه بردند و شوربای با لذت پخته خوردند. با همین افسانه ما به انجام رسید.